بله سلام شاگردای عزیز، خدا کنه روز خوب شروع کرده باشین، بالی فامیلایتان خوش و آرام باشین. شروع میکنیم امروز به درس امروزی خود. اول از این صفحه جنتری شروع میکنیم. این ماه گذشته بوده ماهی که فعلا در جریان است یونی و ماه آینده است یولی. درست است؟ اینال چندم یونی امروز است سه شنبه. سال هم است 2020. سه شنبه امروز. میریم پایین میبینیم که کدام روز است. سه شنبه سیوم یونی. سه شنبه سیوم یونی 2020. tisdag 30 juni 2020. Nästa månad ska vara juli. ماه آینده است یولی. چند ماه داریم؟ 12 ماه. ینواری، فبروری، مارس، اپریل، مای. حال هستیم در یونی. رنگش هم فرق داره. یولی، آگوستی، سپتامبر، اکتبر، نوامبر، دسامبر. اینجا هم از هفته، روزای هفته. مونداگ، تیسداگ، اونسداگ، توشداگ، فریدا، لوردا، سوندا. این طرف چی است؟ خود هفته هاست. کدام هفته است؟ حال کدام هفته است ببینیم؟ حال است هفته 27. خب از این خلاص شدیم میریم سر هفته‌های خود. کسایی که دلتید است و هیلتید است بخش کار میکنم، ولی قسمی که شما در جریان هستین این هفته امتحان است. زیادتر شما کوشش کنین که تکرار بکنین و فیلم های لیسا که هسته که اردو فیلمش ببینین، چندین بار ببینین. کوشش کنین که تمام غذاها را، نوشیدنی‌ها را و سوال کردن از میاره که مثلا کدام چیز خوش داری، کدام چیز خوش نداری، من این چیز خوش دارم، این چیز خوش ندارم. تمرین کنین تا که میتونین تمرین کنین این بخشاره که در امتحان کلش برتان میایه بخیر. درست است؟ ها امروز از tisdag 30 juni. یاسمین handlar. یاسمین خریداری میکنه. Lyssna på frågorna. گوش کنین سوالا را. Läs frågorna. باز بخوانین سوالا را. Skriv svar. باز بنویسین جوابش. درست است؟ Vad gör Jasmin på Möllevångstorget? میگه چی میکنه یاسمین در مولوانگستوریت؟ مولوانگستوریت کجاست؟ اون جایی است که ما شما ترکاری میخریم. دوم است واد شاپر یاسمین. چی خریداری میکنه یاسمین؟ هور میکی کاستر det. چقدر قیمت داره ای؟ چقدر قیمت داره ای؟ Tycker hon om kaffe? آیا یاسمین خوش داره کافی را؟ آیا یاسمین خوش داره کافی را؟ این هم کارخانگی امروز است. Tycker hon om te? آیا او خوش داره چای؟ Vad gör hon hemma? چی میکنه او در خانه؟ Vad gör hon eftermiddag? چی میکنه او بعد از نان شب؟ این هم کار امروز است. گفته لس یعنی بخوانین. این را بخوانین به خاطر که گفتم پیشترم گفتم اینمی چیزا در امتحان تان میاد. äter و dricker و handlar و اینمی لغت های بسیار مهم است. اینجا چی گفته؟ گفته که skriv. بالا
گفته بود بخوانین. اینجا در زیر هر کدامش نوشته میکنین که این چی میکنه این نفر. خب این اما قدر بود. کسایی که دل تید از کار خانگیش اینجا خلاص میشه. کسایی که هل تید از کار خانگیش دوام داره. من صبا هم هستم. نه ببخشید امروز هستم. صبا هم لکخون ما خواد بود ولی من میرم به سمستر 10 روز نمی باشم. شما کارخانگی را به جای ما میتونین به لیسه روان کنین. درست است؟ میریم در بخش هلتید. کسایی که هلتید است امروز سه شنبه 30 یونی. آمینه شوپر کلیدر. آمینه خریداری میکنه لباس. لیسنا و لس. گوش کنین و خودتان از رویش بخوانین. گوش کردن در اینجا میرین گوش میکنین. هون heter آمینه. آمینه هارت و بارن. او نام داره آمینه. آمینه داره 2 اولاد. علی و فاطمه. علی و فاطمه. Barnen behöver kläder. De går till mobilia. اولادا ضرورت داره لباس. آنها می روند تا موبیلیا را. آمینه frågar علی. آمینه می پرسه از علی. Vilka kläder کدام کالا behöver du ضرورت داری تو. علی svarar. علی جواب میده. Jag behöver ett par. میگه من ضرورت دارم یک جوره. جوره است. اینی علامه از جوره است. میگه ett par یک جوره jeans. پتلون کاوبای میگه. ما شما میگیم یک دانه پتلون کاوبای. اینا یک جوره میگه. پاچایش 2 حساب میکنه. En skjorta, یک تای handskak och ett par svarta strumpor و یک جوره جورابای سیاه. این جوره است. این رنگ سیاه است و این هم جوراب. آمینه frågar فاطمه. آمینه میپرسه از فاطمه. Vilka kläder behöver du. از دختر خود پرسان میکنه. از آمینه میگه که کدام کالا رو تو ضرورت داری. آمینه svarar. آمینه جواب میده. Jag behöver en grön kappa. میگه من ضرورت دارم یک دانه بالاپوش سبز و ett par و یک جوره bruna skor و یک جوره بوتای نسواری. یک گپ متوجه باشین اینجا زیاد سر کالا و رنگا و یا گپ زده شده ولی در امتحان تان کالا و رنگ و یا و قدر نمیه. کلش خوردنی ها میه، نوشیدنی ها میه، سبزیجات میه، فروکت میه، میوجات و چه قسم تو میخری، چند بجه نان میخوری، چند بجه چای صبحت میخوری. سوالا کلش از اونو بخش میه. اون تکست که میال خواندیم اینجا میارین مشتش میکنیم. خلاص کارخانگی گکایتان نمه قدر بود. خدا کنه فهمیده باشین. روزک خوش داشته باشین. خدا حافظتان.